مظاهر رئیس‌زاده پژوهشگر مطالعات منطقه جنوب آسیا از آنکارا پیرامون این گزارش با ما همراه هستند. آقای رئیس‌زاده سلام و خوش آمدید به این بخش خبری. سلام و وقت بخیر خدمت شما و همکاران و بیننده های شما. آقای رئیس‌زاده، تحلیل شما پیرامون دلیل کوچ اجباری شیعیان توسط طالبان چیه و چه راهکارهایی برای مقابله با آن وجود داره؟ بفرمایید. تشکر، سلامت باشید. ببینید، مسئله هزاره ها و شیعیان با کوچی ها و طالبان یک مسئله هم تاریخی هست، هم مسئله ایدئولوژیکی هست و هم سایر مسائل منطقه‌ای هم اینجا رول خود دارد. اما ما بیشتر کوشش میکنم که روی دو دلیل بپیچیم. اویی که طالبا متاسفانه با شیعه ها و هزاره ها دچار یک تشنج مذهبی و ایدئولوژیکی هست. طالبا به عنوان یک گروه سنی متعصب در طول تاریخ به شیعه ها به ویژه هزاره ها به عنوان یک تهدید مذهبی و ایدئولوژیکی نگاه کرد. این تعصب مذهبی منجر به سیاست‌های سیستماتیک سرکوب، تبعیض و تصفیه قومی و مذهبی علیه هزاره ها و شیعه ها شده. مسئله دو، مسئله انتقام‌جویی و تنبیه است. طالبا اغلب از کوچ اجباری هزاره ها و شیعه ها به عنوان ابزار برای تنبیه و انتقام‌جویی از جوامع استفاده میکنه که به طور مستقیم و غیر مستقیم با آنها مخالف است. این انتقام جویی میتونه که به دلیل روابط گذشته جامعه با دولت های پیشین افغانستان یا با نیروهای خارجی باشد. خب اما به عنوان راهکار میخواهیم ایره بگویم که باید یک ایجاد آگاهی عمومی در سطح جهانی در مورد وضعیت هزاره ها و شیعه ها و همچنان مذاهب اقلیتی که در افغانستان وجود دارد باید از اهمیت بالایی برخوردار باشد. این کار میتونه که از طریق رسانه های بین المللی و شبکه های اجتماعی و بیداری عمومی انجام شود. مسئله دیگه مسئله همبستگی داخلی است. جوامع هزاره و شیعه و سایر مذاهب و گروه های قومی باید تلاش بکنند که تا با همبستگی و همکاری با دیگر گروه های قومی و مذهبی در افغانستان جبهه متحد، چی و جبهه سیاسی باشد، چی و جبهه دیالکتیکی باشد و او چی جبهه گفتمانی باشد، اینا باید ایره ایجاد بکنن و علیه تبعیض و سرکوب طالبا اینا باید اعلام موقعیت بکنن. مسئله دیگه مسئله مذاکرات داخلی است. ما بارها در رسانه ها، نه تنها ما، همه شیعه ها و هزاره ها بارها در رسانه ها، در منابر، در مساجد، در میادین، در همه جا فریاد زدیم که برادر ما با کسی اختلاف نداریم، ما با کسی دشمنی نداریم، بیاین همه رای حل ها را ما شما میتونیم از طریق مذاکره و مفاهمه بین همدیگر حل بکنیم. اما اینا اهل مذاکره و مفاهمه نیست، اینا اهل نشستن روی میز دیپلماسی نیست. اینا کوشش میکنن که تا قدرت سیاسی و نظامی در دستش است اینا از علیه حضور استفاده بکنن. از جانب دیگه ما توصیه ما ای است بین یک جوان، بین یک هموطن، که هموطن شیعه و هزاره ای است که باید مستندسازی و پیگیری قانونی صورت بگیره. از هر عمل سرکوب گرایانه و کوج اجباری که طالبان مردم هزاره و شیعه را در هر نقطه افغانستان میته باید اینا ثبت شود و ثبت تاریخ شود تا روزی برسه که ما بتونیم در دادگاه های بین المللی، در دادگاه های ملی و افغانستان اینا رو محاکمه بکنیم. تشکر. ممنونم. با تشکر از مظاهر رئیس‌زاده پژوهشگر مطالعات منطقه جنوب آسیا از آنکارا که پیرامون این گزارش دعوت ما را پذیرفتند.